در حالی که اون کنار نشسته پشت سرش حرف بزنم. بفهمه اگه فارسی بلد نیست ممکنه به ضررش بعضی جاها تموم بشه. من دیگه واقعا خیلی ازش خسته شدم. اون کله تو پیزا کوبیران بوده. کله دیگه زار یگان قانی کو اپس یگان میتونه. پای راست میگم. درود بچه ها، امروز قراره من یک پرنگ انجام بدم. قراره دوباره سر به سر یونسه بذارم، اذیتش کنم. امروز قراره زنگ بزنم به ادمینم و در حالی که اوپا کنارم نشسته پشت سرش حرف بزنم، غیبتشو بکنم، مثلا بگم که چه ازت خسته شدم و چرت و پرت و اینا. بعد به فارسی، خب چون یونسه فارسی نمیفهمه، ولی خب بالاخره یه جورایی هم اسمشو چند بار بیارم و مثلا حالت اینکه عصبانی هم ازش میام صحبت کنم. میخوام ببینم که وقتی در موردش داریم حرف میزنیم به فارسی و هی اسمشو میاریم و اینا، ببینم واکنشش چیه. فکر کنم که یه عصبانی بشه، ولی خب به نظرم جالب بد باشه. خب حالا نقشه من اینه که برم اول یه مقدار میوه اینو آماده کنم، دوربینو یه جور توی هال قایم کنم، بعد صدای یونسه بزنم بیا میوه بخوریم. بعد همونطور که داره حالا یونسه میوه هاشو میخوره زنگ بزنم به ادمینم و اونجوری با هم دیگه صحبت کنیم. راستش این موضوع خیلی حساسه و من میترسم که یکم دعوامون بشه، ولی خب بالاخره همین دعواست که شیرینی زندگی رو میسازه و من خیلی دوست دارم یونسه رو اذیت کنم. آخه واکنشش خیلی باحال و کیوت و میدونم که شما دوست دارین که من یونسه رو پرنگ کنم. خب بریم. بچه ها میدونستین تا سال پیش من اصلا اینجا سیب زرد پیدا نمی کردم. از پارسال تقریبا میبینم یکم تو بازاراشون هست، فقط سیب قرمز داشتن و سیب سبز بعضی وقتا می آوردن، نه اون سبز کوچولو، سبز بزرگ. و الان خیلی خوشحالم که میتونم سیب زرد بخورم. کلن احساس میکنم که جدیدن دارم دست به هر کاری میزنم که یونسه انگلیزه بگیره فارسی. یکی از علتهایی که چالش امروز رو من انتخاب کردم اینه که یونسه بفهمه که باید فارسی یاد بگیره، به خاطر اینکه فردا اومدیم و بچه دار شدیم من ورشم خواهم فارسی حرف بزنم اون نفهمه، نمیشه که. به ذهنم رسید بیام اینجوری پشت سرش حرف بزنم که بفهمه اگه فارسی بلد نیست ممکنه به ضررش بعضی جاها تموم بشه. همین یه ذرم که بلده به خاطر اینکه می‌خواستم بریم مام بابا من ببینیم تمرین کرده یاد گرفته. بعد مام بابام بیارم اینجا دو سه ماه پیشمون بمونه. بابام قشنگ تو سه ماهه بهش یاد میده. همون چند روزی هم که ما دبی بودیم، یعنی دم به دقیقه بابام داشت بهش یاد میداد. هی میگفت این کیوی، این شیر، این روشابه. احساس میکنم کلن هرچی که مربوط به خوراکی هست بلده. بچه ها من دیگه دارم ایده پرنگ خیلی کم میارم. به ذهنتون چیز جالبی رسید کامنت کنید، به فارسی ها نه به کره ای انگلیسی نکنید که یونسه میفهمه من میخوام پرنگش کنم. میره کامنت ها رو میخونه. میتونیم به اینستاگرام هم دیم بزنید ایده ها رو. تو ایران دیدیم وقتی ما میوه میاریم برای مهمون، مثلا میوه خوری بزرگ پر میکنیم، تو کره معمولا میان اینجوری میوه رو قاچ میکنن کوچولو کوچولو با چنگال میارن میخورن برای مهموناشون. کره واقعا خیلی میوه دوست دارن. یونسه همیشه میگه یکی از انگیزه هاش برای رفتن به ایران خوردن میوه های مختلف و خوشمزه ایرانیه، چون من همیشه بهش گفتم که ما یه میوه‌ای داریم ایران که اصلا اینجا نیست. واقعا یه چیزیش، یه مثالش مثل همین سیب زرد، چیدمانش زیاد خوب نشد ولی خب دیگه اوکیه. این شد از میوه من. خب برای اینکه دوربینو پیدا نکنه من اونجا رو در نظر گرفتم. اینجا خوبه، اصلا احساس میکنم مشخص نیست. اوپا کایل مقا کایل چون بیست همه که بکچی ها؟ من کنم خیر اوه خیر مکوش بازم اوه ایچی ها؟ کی مرده؟ ایسا آه چکم اونین انتی جنو هده تی؟ نه بکو هی نه چون نا کپل دیری ساسا الو سلام
میگم بالاخره اون روز رسید، همون چالشی که قرار بود انجام بدیم. آره یوسف کنارم نشسته، بعد میخوام پشت سرش باهات حرف بزنم، بعد ببینیم که همین چه واکنشی نشون میده. اینکه فارسی نمیفهمه. آره خواستم بگم که خیلی جدیدم اذیت میکنه اصلا. خب اصلا نمیخوام ریختشو ببینم. پاشوت رفت ببینم کجا رفت. تو اتاق خاطر اینجوری که نمیشه رفت اتاق. اوپا و دیگه سا که بلی با یه رست هم کارا میاد. آره اینجوری بخوام پیش بریم که شکست میخوریم اگه نه. اصلا علاقه نداشت که در برای چی میگه. چند تا کلمه انگلیسی اینا بگم. مثلا چی؟ شورت مثلا. کوتاه. حتش هم کوتاه نیست بگم کوتاه. اومدش. نگاه کن جدیدن هم نصف شب که میخوابیم یونسه همش خور و پف میکنه. اصلا نمیذاره من بخوابم. وقت داره غذا میخوره همش صدا میده علکی چلوب چلوب میکنه. آره ملچ ملوپه یا چلوب چلوپه. من دیگه واقعا خیلی ازش خسته شدم. آره اصلا بهم توجه نمیکنه، همش هم داره گیم بازی میکنه. فکر نمی کنم دوستم داشته باشه. من دیگه دوستش ندارم. نمیخوام ببینم. آره واقعا بعد اصلا قیافش خوشم نمیاد دیگه. آره دلم زده. یونسه اصلا خیلی بچه بدیه. بدیه؟ ما؟ چاکو دیر میگیه؟ ها؟ It was at this moment that he knew he fucked up. 자기 얘기? 아니 계속 용서에 대해서. 아니야 일어나야. 용서는 이게 차라리 다리 왜 나와를 말할 수 있니? 용서 그냥 이게 인 칼럼이 퍼스트예. 뭐 하는 게 하는 짓이 있으니까 내가 얘기하는 거 아닐까? 무슨 하는 짓? 뭐 아, 나쁜 짓 하니까 내가 뒤에서 얘기하는 거 아닐까? 아니 그래도 뒤에서 거기 일하는 건데 그래 뒤에서 얘기하는 거 아니고 앞에서 얘기하고 있잖아. 지금 앞에 앉아있잖아. 일본어로 얘기하면 안 되지. 한국어 나한테 불만 있으면 이렇게 얘기해야지. 아니 뭐라고. 아니 생각해봐. 그 잠깐만. 아니 애만 가진 거라면 베람. 알아요. 베람 나보러 앉아있는데 난세 커피 달리서 나를 나봐. 뭐라고? 아니 뭐라고 했냐고. 어떤 분한테 나 욕했냐고. 욕한 거 아니지. 그냥 자기 얘기한 거지. 자기 얘기할 수 없어? 그러니까. 응. 무슨 얘기를 했냐고. 그냥 자기가 요즘 나한테 관심 없는 것 같다. 뭐 그런 얘기 했어. 그런 얘기 왜 해? 굳이? 어떻게 나한테? 친하니까. 아니 근데 왜 그거 내 앞에서 하냐고. 어차피 자기 일하는 모르잖아. 뭐 나는 와서 나 무시하는 거야. 아니 무시하는 거 아니지. 자기 일하는 배우던가. 일하는 안 배웠으니까 나는 멍청하니까 다 못 알아듣으니까 그냥 앞에서 그렇게 대놓고 흥부하고 관심 없고 뭐 이런 거 얘기해도 되냐고. 아니 일하러 배우던가. 일하러 배우라고 그렇게 하는 거냐고 그렇게. 자기도 한국어를 대화했을 때 가끔 모르는 단어 쓰고 그러잖아. 아니 그건 한국이니까 그 내가 모르는 거 있으면 알려주잖아. 그리고 나도 일하면 지금 막 할 시간이 없었잖아. 최근에 계속 바빴잖아. 너 알잖아. 뭐 때문에 바쁜지. 맞아. 미안. 자기 미안해. 미안해. 화났어? 미안. 아니야. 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 가짜야. 뭐가 가짜야? 프랭크야. 저 카메라 있어. 아 그럼 너 왜 자꾸 나한테 요즘 프랭크해? 아니 진짜. 아니 미안해. 진짜 화났어? 미안해. 아니 나 프랭크라서 이거 그냥 너 아니 그거. 아니 미안해. 미안해. 진짜 미안해. 아니야. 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 미안해. 재밌냐고. 미안해. 나 그냥 자기 동기부여 해주려고 일하는 배우라고. 아니 이렇게 하는 게 맞아. 아니 했어. 내가 그러니까 안 하고 싶어서 안 하냐고. 아니 그냥... 왜 자꾸 매번 프랭크 찍으면서 나 괴롭히냐고. 나 힘들다고. 미안해. 아무리 프랭크라도 나도 감정 있고 그런 사람인데. 미안해. 너 혼자 살아. 아 진짜 오빠 미안해. 어디 가? 차 부수러 나가? 어디 가? 보이라스 비로. 오빠 나 진짜 미안해. 왜? 미안해? 나한테 계속 프랭크 했어 요즘에?
진짜 나 그 잘 괴롭히려고 그런 거 아니고. 나 괴롭히려고 이거 유튜브하고 오프레카 찍는 거잖아. 아니야, 진짜 미안해. 나 자기랑 그냥 걔 그래 무서워. 괜찮아? 진짜 괜찮아? 여러분, 카메라 꺼? 제가 성공했습니다. 뭐야? This is Elon Musk. 뭐 하는 거야? 야, 어플로 이거 다 무슨 말 하는지 다 알고 있었어 방금. 한번 이렇게 그럼 뭐야? 그 사람 뒤에서 얘기를 해서 그 사람이 어떻게 반응하는지 보고 싶어. 언제부터 번역하고 그 다 알고 있는 거야 그럼? 나 무슨 말인지 다 알고 있어? 아니 다는 안 됐는데 자기가 길게 얘기할 때 내가 딱 돌려보니까 이게 번역이 바로 돼가지고. 아니 왜 그런 거야? 아니 갑자기 무슨 과일을 깎아가지고 나한테 안 잡아 이러면서 과일을 먹게 하더니 갑자기 어디면 통화할 때 있어서 다 잡았죠. 어떻게 통화하겠대. 그러면서 너 제가 맨날 당했거든요? 진짜 이번에 너무 열이 받아가지고 제대로 메리한테 복수해줬습니다. 너 이제 나한테 이제 프랭크 할 생각 하지 마. 나 이제 안 속아. 그럼 이제 나 진짜 하는 거 아니었어? 근데 좀 짜증났어, 실제로. 진짜 하는 거 아니었어? 진짜 미안해. 나 진짜 그러고 싶은 거. 바쁘잖아. 나 나중에, 이제 안 해. 나중에 꼭 프랭크 안 할게. 안 한다고? 그럼 내가 해야겠다. 근데 어쨌든 자기 나 얘기해줄게. 자기 밥 먹을 때 쩝쩝거린다고 난 너무 싫다. 뭐 밤에 그 뭐지? 그 소리 난다. 난 너무 싫다. 뭐지? 그 뭐지? 그 잘 이렇게 한다고. 아니 그거는 진짜로. 아니 그런 얘기 하면 안 되지. 아니야 장난으로 얘기했지. 장난이었어. 안 한다고? 내가 안 하잖아 별로. 미안해. 나 밥 먹자 이제. 안녕하세요. 저는 말리페콘 함께 마파쇼다 말리오시 캐스코 램시 캐스트 보조 이렇게. 안녕하세요.